دستون در نکنه. بعدم بذار توی جای آفتاب یا خوش بیدیه یا بذار تو بخار میبرم رودخونه رو میگیرم مثلا تو میگیرم. دای من دای قشنگ ایتین نواز یعنی اصالت ایرانی کلا میشه تو. آره نه یه تیکشو میخوام صحبت. سلام و عرض ادب مخاطبین عزیز کانال پیک دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه هر کجای دنیا که هستین. یه سلام گرم بکنین. خیلی خیلی ممنون که تا اینجای سفر ما رو همراهی کردید، با ما باشین. انشالله که ویدیوی خیلی خوبی قراره براتون تهیه بکنیم. مرسی که کامنت گذاشتین، مرسی که نظراتون برای ما ارسال کردین و مرسی از همراهیتون که مثل همیشه با ما هستین. زرات دوربین به ما بیا تا یه خورده مناظر نشون بینندیال به ما حرکت کنیم ببینیم کو سمتی خیم بریم. به امروز هم هوا آفتابی دایی خیلی قشنگه. آبیم بریم جلوشو. یه خورده قدم بزنین تا سیدم بیاد دنبالمون. کوتیل زیبای شمال فیلم برداری کنیم بینندیال ببینن. ایورتر بیاین چه مرای ماشیال نبوین. طيب ما شاء الله بون دای نظرت در مورد ایره چی بی؟ بعد فای هم نظری خواهی چطور خوبه؟ عالی از مایه نونی و سه نوعی تعریفش بودی. دوست داری ایره زنده کنی و منطقه خمون؟ دوست داری نونی که میچین بگه دای همین دوست دارون بیدن که اولش از زیرو ایما که نونی که کسی را با کسی کاری نباشد بهش نون زاک آزاری نباشد. یعنی چه؟ یعنی از کسی کاری کسی نداشته بود با کسی نگو رد کسی نگو همون زا بهشته. ایره هر چه سرش مکار خش ها؟ ایره مخلوقش همون طوره. نه کسی کار کسی اره چوری رده ری بره کوه جو خوی بره کوه خوی بره سیفسه اگه وی نیرم نه انتحق نوری وی نر بره این نرین منه هگی نرین منه این کسی کاری کسی نداشت. کسی را با کسی کاری نباشد بهشت آن زایش آزاری نباشد. نه آزارش به کسی رسه بهشت نه خدا داشونه. حتی هوای خیرای زایگاه و جیش شایی دای مزدون نوا و جیش شایی بیا سید بیا هم گیل زرد بیا یه انتبیات ایرو وای شد اینها یه روزی هم دای هم پژمرده بون ای گله چیز زردن منه ایره بیشتر سرسبز شمال سر چومه باد گرم چومه همه چین تغییری کنه یه گیل سر خمسرا رنج شده زرد مجای باد خزون از تگ زرد شد. من از باد خزون دیدن ندارم که هر چی بر سرم آمد خدا کرد. درست هر چی نه خدا سر یاری. خب بیاین سیدم اومد سوارمون بریم منیم به کو سمتی ریم. همون او در سوارمون
سه جان خسته نباشی عزیزم. مرسی. زنده باشی. خب خسته نباشین. آماده ایم بریم؟ آماده؟ دای قشنگ ریتین و نه. ماشاءالله ماشاءالله. به به. عالی عالی. ماشاءالله. دست درد نکنه. مرسی. قربونتون. به به دستون درد نکنه. چقدر قشنگ و حرفه‌ای میزنه. دا بریم قربونت. دوستان مادرم خیلی اصرار داشتن که مزارع چایا چجوری برداشت میکنن چای اینا. الان دارم برداشت میکنم اونجا. میخوام بریم از نزدیک ببینیم. هم یه تجربه است. حالا خودم حقیقتش ندیدم، مادرم ندیده. هم ببینیم از نزدیک و هم ببینیم میتونیم کمکش بکنیم یا نه. آره بریم. چای ایرانی درجه یک. چای ایرانی درجه یک. آره دیگه محصول اصلی اینجا چای دیگه سه ها. بله. بله. البته پرتقال، نارنج، پرتقال و نارنج، بادوم کوهی. زرا به تامو بگیرم دو تصویره. از اینجا باید بریم. یه خورده لیزه حواستون باشه. بریم. دای سر خیلی. دای تری بره قربون برم خیلی لیزه. حواسه بو اینگل خار داره. خود دستشو بگیر سید اگه میتونه. مادرم از من و تو زرنگتره ماشاءالله. ماشاءالله دا. ای بنازم دا. باش دیگه راحته.
برین. خب این مزارع زیبای چای. الان میریم برداشتم بهتون نشون میدم. یه گل داده. آه. آره. بذر میشه. بذرش میشه و گلاش میشه. یه این آخرین برداشتیه که دارن. میره تا بهار سال آینده. بریم. سلام. خسته نباشین، خسته نباشین. به به به، بسیار عالی. مرسی شما، قربانه. دا بیا قربونت. دای به هم یه بر عزیزم. دستون در نکنه. خدا قوت. سلامتی. خسته نباشین، دستون در نکنه. چای میخورین؟ الان چیدن نه. چای دوست دارین؟ چای ایرانی میخوریم. چای خیلی دوست دارن اتفاقا. بله. نه چای واسه دیگه. شما که میخورین چای. اینجوری اینجوری. آخه اونجوری نه اصلا هر دو تا رو باز. رو به بالا. الان درسته. خب یاد دیگه دیگه. مرحبا مرحبا. حالا شما یاد داماد بکن. آی بنازم دا. بیا ما اصلا بخریم. بیاردیم برمی بکن بیشتر بکنیم. بیا اصلا هم خالی بانم. حالا بده من. اینا. حالا خواب یا الله. یکی اجازه بدین یه با. زمین حال بالی زده. ماشاءالله احسن. شما خدای کار کنین یا بخونین تعجیب بگیرین. بس خجالت نباشین. به به به. به به. خوش آمدید. خوشکی گرفته بابا داداش. 48 دیگه گرما. دا این رئیس. خیلی خوش آمدی. خیلی خوش آمدی. همه نگه دارید. یاد بگیرید. خیلی خوش آمدی. خوبی؟ سلامتی؟ قربان شما ممنونم. از روستای ما استفاده کردی؟ خوشتون اومد؟ زهرا بیا بگی زهرا بیا. موقع بهار بیا ایام عید بیا اینجا خیلی باصفاتره انشاءالله به امید خدا به امید خدا خیلی خوش آمدید زهرا بیا ازم. خیلی خوش آمدید ممنونم عزیز ما هستی نخواهد که مثلا این کارو نکن سلامت باشید خیلی سلامت آره نه یه تیکشو میخوام یه صحبتی بکنم. زهرا یه لحظه به یه قشنگ ما دا بیار من یه توضیح بدم. خسته نبود دوستان مردم شمال واقعا مردم به شدت خونگرم مهمون نواز، یعنی اصالت ایرانی کلا میشه تو این مردم دید اینقدر خوبن. خوبی هم از شما شما هم زحمت کشیدید این مسیر راه ایرانی بود تشریف آوردین انشاءالله که بهتون خوش گذشته باشه. ما هم خوشحال میشیم که روستامون پر از مهمونای همچون شما هستیم.
ما 2-3 روز اومدیم حقیقت اصلا دیگه دلمون نمیاد برگردیم. اینقدر خوبین شما. خواهش میکنم. خوبی هم از خودتون هم هست. زنده باشین. سلامت باشین. ممنونم. دستتون در نکنه. ممنونم داداش. خیلی زحمت کشیدید. حالا اینجا ما پذیرایی نداریم برای شما چای می‌ذاریم. همین دیدار تو هم خوش پذیرایی. خواهش میکنم. خیلی خوش اومدید. مادر آقا فری با خانم. و یه توضیح میدیم در مورد این چای‌ها. آره. لا بیا قربونت. شما اینجا بمونید. یه بیا. نرسیده شه دونه چایی. دونه چای. آره الان این رسیده اینو بذاری داخل یه گلدون چای میده. ما ببریم اونجا میشه آره فقط خاکش باید خوب باشه دیگه. آره باید همیشه مرطوب باشه. آره آره. یه جرمن داره یه شیری سیفا داره. نه نگاه کن. حالا انشالله سیریای بعد که اومدین لباس محلی خانم‌ها بپوشن. کشیدن چای با دست اینجوری رقص اینا. نه؟ ممنوع کرده. ممنوع کردن اشکال نداره. دیده بله دیدم اینجا. میخوای برین یه بوته‌ای که چای داشته باشه براتون توضیحات چای بدم. شما توضیح میدین یا ایشون؟ فامیلای ما میرسوار دعوت میکنین شما رو بگیرین بیان رقص عروسی رو بگیرین آره. ان شاء الله. آره یه دفعه عروسی که هست باید. دیشب عروسی فقط داشتیم بهشون نشون بده فقط میتونم بهتون نشون آره بدم. یه نشون میده نگاه کن یه توضیح میخوام در مورد بوتا چای بون بدین. آره آقا من یه داداش این باز بلدم از باحال بیان پیش ما تو رو خدا یک کمکی به ما بکن حالی کوسه الان کمکتون میکنیم. آره دیگه آخری چینه شده بین خاصی مرگوگی اینا دونه چای. نه خانم همه بشینین این بچینین بعدا فردا تا ببریم اونجا ببریم دونه چایه. هیچه یه گروه مهمان بومن از ها اونم داره اونو بچینه بعدا اینو بشینه دستون در نکنه. دستون در نکنه. خسته نباشین کارتون تموم شد دیگه ها؟ آه اونجا پیش اولاغه بله. اسناغا رو بگو سر اولاغه بشه یه فیلم بگیر از اسناغا اونجا موفق باشه سلامت باشین دستون در نکنه. یه عروسی شما رو نگاه کنیم ما اینجا الان اشکال نداره الان میبینیم. داشتیم بریم من مزارای خوب نشون بدم. داداش ازدواج کردی؟ من نه شما ازدواج کن دیگه از اینجا جشن بگیری بریم یه دختر پیدا کنیم برامون باعث افتخاره اتفاقا. ما دختر خوب داریم که اینجا شمالی ها همه عالیان. اه دایی یه زنی انجا سنه سی میرو دایی ایگو میگه بیا یه دور شمالی بسو ارزن نصیبه میگو میگم به میگه بیا یه زن شمالی بگیر این دوستتون میگه خیلی هم عالیه. در نکنه. سلامت باشی.
دا دوست داری نه؟ ای وای خدا شما پیجشو چی هست داداش؟ کانالمون رو براتون میفرستم. الان می‌نویسم براتون یا تو شماره‌ام بهتون میدم. شما رو که داشته باشم آره میدم تو پیج. آره براتون لینک کانالمو میفرستم. خیلی قشنگ اینجا. ما عجله داریم که بریم جای دیگه خب، ولی اصلا دوست نداریم اینجا رو ول کنیم. واقعا اینقدر زیباست اینجا. اینجا دختر این خانم دختر داره چه دختری خانم؟ کی؟ این دختر خوشگل داره. شمالیا همشون خوشگلن. هم بزرگوارن، هم مهربونن، هم خوشگلن. آره یکم بیشین ببر. ها الان سینی بریم مشکل نداره دایی. دا پا قربونت برم. به به به. زیبای شما خانم ها تمام تشریف بیارم تمام تشریف بیارم بله بله میگم که شما نه دیگه جا برید زمان دا بیا قربونت برم دا. زهرا یه نبی تا دوستمون یه توضیح بده در مورد ببخشید یه توضیح میدین که این چایی الان که میچینین خب چجوری باید خشکش بکنین؟ نمیدونم در سال چند بار برداشت میشه؟ میتونین توضیح بدین؟ دیدی چی برمیم داداش؟ این سال 4 بار باید اینو بکنیم. سال 4 بار. 4 خب الان وقتی اینجوری کندی میبریم کارخونه. بله. تو کارخونه یه جایی هست میگه خشک. اینا رو یکم میذارم پلاسیده میشه. وقتی پلاسیده شد بوتاش چی شد میذارم تو مالش میکنم. بعدا میذارم خشک میشه. اون چایی که ما میخوریم اونجوری چایی میشه. بسیار عالی. دستتون در نکنه. سر شما ده. این سال که خشکی بود 3 بار کندیم. یه بار خشکی. سال 3 بار برداشت میشه. 4 بار. 4 بار. این سال خشکی بود 3 بار. آره مرداد آب نداشتیم خشک. اینم درخت نارنج ماست. طرفای ما میان نارنج دارن همینا. ما یکی رو نگاه کنید. زهرا به شما دور بینم. حیف این تصاویر رو باید بگیرم. دستونه زخم نکنه. کوسر نرسیدن حالا. دیگه تیمه که بتونیم باید بنشیم کنیم. دیگه ما گوجم بزنیم تا اصلا بنیم باقی. ساکنین حضرات چقدر اینو خوشحالن و خونجرمن و بیشتر دونی به خاطر تنه. یه بخش زیادش به خاطر طبیعت سرسبز زیر اصلا الکی شادی بودونی.
خدا بریم دا عزیزم. بریم دا. دوستان همگی خسته نباشین، دستون درد نکنه. اجازه بدید ما رفع زحمت کنیم. سلامت باشین. دستون درد نکنه، دستون درد نکنه. دایگی خوبی اوی بسیگو. دستون درد نکنه، شما خیلی محبت دارین. حتما به انشالله. چهارمال بختیاری بله. شماره‌تون رو بگید. شماره خانم فاطمه از شماره بگیم یه بار آره بیا دای نفس. دستون در نکنه. دای نفس بسید. دستون در نکنه. خیلی زحمت کشیدی، ممنون. آره بذارین یه جا پلاسیده بشه. وقتی پلاسیده شد بعدا بذاریم توی یه جای اینجوری های پیچ بدین اینجوری کنین که تا همه آب بشه مثل چای ما له بشه خوش بشه بعدا بذاریم تو آفتاب سینی بزرگ بذار این چای رو بذار توی اینجوری آنگاه داری رخت میشوری داری رخت میشوری تو دیدو کمیدی ها همینجوری کن له بشه بعدا بذار توی جای آفتاب یا خوش بشه یا بذار تو بخاری تو سینی بذار بخاری مثل چایی که ما میخوریم میشه کم کنه شولش کم شولش کم آره شولا رو کم کن سر بخاری بذار بازم قشنگ ها رو بکن اون برای که میگه خوشگل ها رو بکن دقیقه بذار اندازه باشه داری درست بکن نه نبینیم نه بدیم ها بکن آره بریزیم قربونت برم قربون دست در دستون در نکنه. عروس شمالی بگی نه خاسمالی لباس خاسمالی بپوشم برات رقص کنم کیف کن انشالله دست در بیا اینجا عروس شمالی بگی واسه برقصم زندگی کن آره که لباس کاری پوشیده ولی لباس خاسمالی خیلی خوشگله دستون در نکنه. من فقط تو هم خوشگل نیستم من دیگه سیاه شدم همتون زیبایین، همتون خوشگلین. پسر من خوشگله اختیار قربونت برم اخلاق تو خوشگله قربونت برم ممنون تشکر مادر منی دام نه دای. دای چقدر دوست دارن؟ قربون تو دست داریم نکنه قربون دست خیلی ممنون قربون دست داریم نکنه قربونه حتما خراب باشیم قربون دست خیلی ممنون دستتون در نکنه. خیلی خیلی ممنون. زهرا این لحظه بگه قیمه بگه خب دوباره دیگه خیلی مزاحم تو شدیم. دستون در نکنه. دوباره زهرا قربونت برم قربونت برم قربونت برم اینجوری که گفتیم نمیتونین اگه درستونی خب همینه بذارین تو اتاقی مثل سایه باشه خب
تو اتاق سایه بذاره همینجوری بریم تو اتاق سایه بذاریم بذار پلاستیک میشه چایی سبز. برای فشار خوبه، برای دیگه چی خوبه است؟ دیابت خوبه، همه چی خوبه. چای سبز. آدم با ساعت میتونه ریز کنی بذارین تو گوریش. اونجا چای هست کنم نتونی. خدا بریم قربونت. مادر از چای ایرانی استفاده کنین. ایرانی خوبه. ایرانی نه اسانس داره نه رنگ داره، همش خودش طبیعیه. طبیعی بله. آره. بله. اونو ببر قشنگ پلاسش کن. بعد قشنگ مالش بده. قشنگ کفش در بیاد. بعد یه روسری یه چادری روی اون بذار. یه نیم ساعتی بمونه. بعد تو آفتاب بذار خشک کن تا آفتاب بذار خشک بشه. دوستان عزیز اینجا ما یهویی اومدیم واقعا و یه گوشه‌ای تونستیم از صفا و صمیمیت مردم ایران، مردم شمال ایران رو بتونیم نشون بدیم. دیگه واقعا اصلا نمیشه توصیفشون کرد، خوبیاشون و مهربونیشون و صفاشون. آره. ان شاء الله طرفا ما تشریف بیارین استان چهارمال بختیاری هستن. دوستان شما که با ما دوستن، شما هم دوست جدید برادر ما هستید. بزرگواری. اتفاقا میان هر سال 2 روز میان پیش ما میمونن. دستون در نکنید. ما خیلی خوشحال شدیم. ما همچنین. مادرم میگه شما آره ویلا هم داریم. بچهای ما خلاصه هستن. پیش خودت سیف کن دوباره به مامان بده. بله. شادپور. آتیه الف آ آتیه شاد. ممنونم. همچنین شما ها. خدا به شما هم سلامتی بده. خیلی لطف کردین. شما آقای قریشی هم پسر آقای قریشی؟ بله پسر قریشی. آره من شما جلو نده ولی من تماس گرفتم رو چیزتون، شماره منم 914 074 45 16. حالا دوستان اگه خواستن بهم پیام بدن. 45 16. آقای محمود حسین پور. بله. چهارمال بختیاری. فیلم میذاره نگاه کنید. آره تو واتساپ فیلم میگیره به ما من تو واتساپ لینک کانالم میفرستم براتون. این ویدیو رو میتونید ببینید. من کلا وضعیت میذارم. هر جایی که میریم تو وضعیت میذارم. من تو واتساپتون لینک رو میفرستم. همین آره. آقای حسین پور بله. خیلی خوشحال شدیم. همچنین خیلی کارتون درسته. خیلی صفا آوردین، لطف کردین. ان شاءالله همیشه دائم در سیر صفا باشین. خیلی خوش اومدی آج خانم. ان سفر بعد کربلا بریم بعد بیای بازم شما. سلامت باشین. عزیز دل ما هستین. ما هم همچنین. قربان شما سلامت باشین. آره. نه روغن اینه. خب بریم. به سلامت. خیلی خوشحال شدیم. خیلی در پیش. به سلامت. خسته نباش. مادر ما رو دعا کن. قربونت. ما رو دعا کن. ما به دعاهای شما احتیاج داریم. قربونت. خیلی بچه‌های ما رو دعا کنید. قربونت. انشالله ما با اجازه امروز احتمالاً بریم. الان داشتیم میرفتیم اتفاقی دیدیم و مادرم گفت میخوام مزارع چای ببینم. آره قسمت ببینیم. سلام برسونید. سلامتی تو بود. قسمت بود تو رو ببینیم اینجا. سلام قربونت. دستون در نکنید. باعث افتخار ما بود واقعا. قربونت برم. خدات برم. قربونت. سلامت. بی قشنگ. اجازه ما رو دعا کنید. قربونت برم. سلامت باشید. سلامت باشید. خدا آقا دست دارم. شکرم. قربان شما. یا علی. طرفا ما بیاین تا اول وقت من شما رو دادم. هر وقت ان شاء الله اومدید مزاحم میشیم بابا، مزاحم میشیم. خداحافظ. در قربونت. بریم. خسته نباشید خداحافظ. خیلی خوشحال بودیم. در آب شما تمام بیرون ایران حریف. بین
بیا بیاین دا بیا قربونت دوستان خدا حافظ همگی سلامت باشید آقا من شما رو دادم به این دوستتون خب استان ما اومدین هر کدومتون اومدین حتما تماس بگیرین اونجا در خدمتتون باشیم سلامت باشین دستتون درد نکنه سلامت باشین قربونتون زنده باشین خدا حافظ خدا حافظ دا برای قربونت زبان خودت چی میگی کمره؟ جونم زبان خودت چی میگی؟ زبون خودمون چی میگیم نه میگی الان میخوان بگی چی آه میگی؟ میگم بیا و بریم یعنی بیا بریم بیا بریم بیا و بریم بیا بریم آره آه قربان قربونت یا علی فدای صفاتون خداحافظ خدا پا فری با خیلی بتینی کوی خیلی بکوری شوی بازره لا ورخ اون اوریم دایی تا ما هم بیام صبر که قربونت دا مواظب بو عزیزم بگید خوش بدیم به ایشان از این مهربونی تو از این شیرین زبونی تو از این محبت تو خواهش میکنم از ببین هر وقتی بیاییم سوغاتی که برای یارون سنه ما اولا سلامتی شما رو میخوایم سلام علیکم انشالله خداوند به مالتون برکت بده سلام علیکم قربونتون برم. حالا گفتین کشک و اینا داریم بیاریم. ما سوغات ما چاییه، رو به آلوچه است، رو به اناره دیگه. سوغات ما بیشتر چاییه. بعد نارنج داریم، پرتقال داریم، نارنجی داریم. چشم اومدیم ما هم در خدمت شما هر که در منطقه چی لازم شید آره دیگه آره دیگه. اینه گوی ما همین آنه زهرا اینو بسو آیات سلامتیتونه سلامت باشین سلامت باشین از خانم. خیلی خیلی خوش اومدین. دستتون درد نکنه. چشم هر وقت اومدین آره دستتون درد نکنه. حتما ما دیگه در میام خدمت شما شما رو هستیم. بهتون دادم حتما اومدین تماس بگیرید. آره من تو واتساپ خانم‌ها رو که جاهای مختلف میبرم، رودخونه رو میگیرم، مثلا خون میگیرم، تو واتساپ وضعیت میذارم. سوغات یعنی- اصلی شما میدونید چیه؟ مهربونی و صفا و صمیمیتونه. آره خوبی هم از دستتون خودتون. درد نکنه. ما خودتون هم محبت داریم، دوست بزرگوار. داریم. آه. آره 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 از خانم آره. خیلی ممنون خوشحال شدیم. خدا بیان قربونت برم قربونت برم. فقط ما رو دعا کن. بچهای ما بیرونن، ما رو دعا کنید. انشاءالله سلامت باشین. ممنونم. تشکر. خیلی خیلی ما هم خوشحال شدیم. دوستی مثل شماها. سلامت من عرض کردم. محبت شما زیاد. قربونتون خدا نگهدارتون. ممنونم خدا یا لطف کردین. خدا. خدا به همراه. خدا به همراه. سفرتون هم بی خطر باشه. سلامت انشاءالله سلامت باش. خدا زهرا داشتم تمام بیرون قربونت. بیا. خود من راشه چه ماشی بیامونش آه اینم
برندای خداحافظی کنم. اگه مردم خونجرم شمال دایی تویل رید که تا بریم مال. نه ما تیم نه چه دایی تو خود ما زرنگ‌تری. ما هر کم خواستیم دست نمیره کم سر بردیم. بیا. ماشاءالله. دست 10 تا مثل منو باید بگیرید. آقا مشتری ما رو حتی جوری بگ سبزار خوش بستونیم. پورتن توزی راستیم و بله بین چا پاک بزن. نه تو قشنگ توزی دار. دوستان این قسمت که الان گرفتیم خدمتتون این کاملا بدون برنامه ریزی و فی‌البداهه بود. خدمتتون عرض کنم ولی خیلی جالب در اومد به نظر من. واقعا عالی بود. خودمون خیلی دوست داشتیم و خیلی مردم بی‌نظیری بودن دیگه نیاز به گفتن نداره. خیلی افراح شد. چطور بیان دایی؟ دوست داشتی؟ خدا جواب بده. کس نداشته. عالی بنا. عالی. به به. مهر اونیشو شیرین زونیشو مهر محبتشو خوبه فقط خمویتیمون خوبه. خمو در یک شجر تا هر وقت چمونمو بود در این غذا چی بخوان برن برسونن یا پیل بدن باسی نیستو در خمو مرزانی غذاشونه بخوان بخوستن بخوان یه تاقی چی بخوان اینی چرایه کنن پیل یدن خمو در نیخون چی پیل برسونن به یکی تا پیل غذانه برسونیم. خمو اینطوریه من در خیلی معرفتشو خوبه خیلی هم زایگاهشو خوبه. خدا حفظشو کنه. دست در نکنه. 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 این پسته ترین دای. این پسته ترین. آن همه اون رو مشون شبیه بریم. ها. زارا
یا خسته نبوی عزیزم. خب کدوم هم بریم مامون؟ زهرا خوب بیدیم؟ بین تا استراحت کنیم یا نهاری بخرین بخورده خرید پرید کنین. بین تا بریم نهار رو بخریم و دیم جاده. خسته بودین؟ خسته نبودین. امرین بین. سید این رستوران ظاهرا شلوغ بوده. رستوران سرچشمه رستوران خیلی معروفیه تو رودبار. اما غذای گیلانیه داره. ولی خب متاسفانه شلوغه. یه ساعت طول می‌کشه. بریم که به یه جا دیگه برسیم. الان ساعت 2 تقریبا. تا بریم غذا بخوریم ساعت 3 میشه بچه‌ها خسته. خب بریم یه جا دیگه ها دایره طولی کشه. زهرا بخط تا غذا بیا قربونش. بخشین کمی زیاده بی خیلی باید بخشی مهندس جان. خیلی عالی بود یعنی چجورتون؟ اینجوری بهت بدم آقا محمود قربان تایزم. گیلانی بهترین غذای دنیا. غذای گیلانی فوق العاده خیلی هم متنوع آره. از کارهای آدم با هم رفتن از این دنیا انجام بده این حتما بیاد گیلان و غذا بخوره مخصوصا یه چند تا رستوران من سرچشمه تو خود رشت دیگه واقعا اگه 365 روز سال هر روزش یه غذای متنوع بخوری بازم غذا هست این غذاهاش متنوع و خوب پر از چاشنی و پر از چیزای طبیعی یا همش تنوع و ارگانیکه. درسته مرسی از توضیحاتتون. دائما دوست داری غذاش خوبه؟ بگیشون تزم